سلام، خیلی خوش اومدید به کانال قصه های ممنوعه. مرسی که اینجایین. لطفا قبل از گوش دادن به داستان لایک و سابسکرایب فراموشتون نشه. از بچگی دوست باز بودم و دوستای متفاوتی هم داشتم، ولی مهسا یه چیز دیگه ای بود برام. خیلی پاک و مهربون بود. خونشون کنار خونمون بود. واسه همین صمیمیتمون خیلی بیشتر بود. مهسا 2 سالی بود که آرش رو دوست داشت. البته آرش هم خیلی دوستش داشت و قصدشون جدی بود. خلاصه انقدر عشق و عاشقیشون عمیق شده بود که کل خانواده ها میدونستن. آرش خانواده‌ش رو راضی کرد که برن خواستگاری. وقتی مهسا 20 سالش بود نامزد کردن و 1 سال بعدم عروسی گرفتن و رفتن سر خون زندگیشون. رابطه‌شون خیلی خوب بود و همدیگر رو خیلی دوست داشتن، یا حداقل این چیزی بود که ما میدیدیم. 2 سالی از زندگیشون میگذشت و مهسا 23 ساله شده بود. یه روز بهم زنگ زد، دیدم صداش خیلی میلرزه. گفتم چی شده مهسا؟ گفت حالم بده و همش حالت تهوع دارم، میخوام برم بیمارستان ولی تنها، میای دنبالم؟ منم گفتم آره عزیزم، چون من ماشین داشتم بهش گفتم پس تو حاضر شو میام دنبالت. رفتیم بیمارستان و دکتر براش آزمایش خون نوشت. خلاصه متوجه شدیم حامله است و 6 هفته است که بارداره. دکتر گفت چون بتای خونش بالاست احتمالاً دوقلو حامل است. مهسا خیلی خوشحال بود. از خوشحالی همش اشک میریخت و باورش نمیشد. منم خیلی خوشحال بودم چون تو خانواده‌شون کسی دوقلو نداشت. سوار ماشین شدیم که برگردیم خونه. مهسا همش قربون صدقه بچه‌هاش میرفت و میگفت وای چجوری این خبر رو به آرش بگم؟ به نظرت واکنشش چیه؟ همش ازم میپرسید به نظرت خوشحال میشه؟ منم با قاطعیت میگفتم معلومه که خوشحال میشه. خودت میدونی که آرش چقدر دوستت داره. تقریبا نصف راه رفته بودیم که گوشیش زنگ خورد. جواب داد. خواهرش مریم پشت خط بود. میگفت کاری براش پیش اومده و کسی نیست پسرش رو نگه داره. از مهسا خواست بره پیشش و بچه رو نگه داره. مهسا هم قبول کرد و گفت باشه. به آرش زنگ زد و گفت باید بره خونه خواهرش، شب میاد خونه. آرش هم گفت مشکلی نیست. خلاصه رفتم مهسا رو برسونم خونه خواهرش. دیگه آخرای مسیر بودیم که دیدم داره من و من میکنه. گفتم مهسا چیزی شده؟ چیزی میخوای بگی؟ من اخلاق تو خوب میشناسم. میخوای چیزی بگی ولی نمیتونی؟ گفت آره ولی روم نمیشه. گفتم بگو مسخره بازی در نیار. گفت مهتاب آرش از صبح رفته سر کار. من خونه بودم و غذا رو آماده کردم ولی فکر کردم کارم زود تموم میشه، واسه همین زیر گازو خاموش کردم. میشه بری بی زحمت خونمون زیر گازو روشن کنی که وقتی آرش اومد بدون غذا نمونه؟ منم گفتم همینو میخواستی بگی؟ آخه از صبح باهام بودی، الانم که ساعت 2، خیلی بهت زحمت دادم، دیگه روم نمیشد بهت اینو بگم. منم گفتم دیگه رفیق برای همین جور موقع هاست. کلید خونه رو بهم داد و منم رفتم خونه مهسا. خونه اونا با خونه ما 20 دقیقه راه بود و زیاد دور نبود. ولی اون روز ترافیک خیلی وحشتناک بود. خلاصه تا رسیدم خونه مهسا ساعت حدود 3 شده بود. رفتم بالا کلید انداختم. وقتی در رو باز کردم دیدم صدای آه و ناله از اتاقشون میاد. نگاه کردم دیدم آرش و مادر مهسا با هم رابطه دارن. اون لحظه زبونم بند اومده بود از بی‌حیایی اون 2 نفر. وقتی متوجه حضور من شدن چنان رنگشون پریده بود که نگو. بعد اومدن به دست و پام افتادن که تو رو خدا بهش نگو، غلط کردیم، هر چی بخوای بهت میدیم، فقط چیزی به مهسا نگو. من زبونم بند اومده بود. واقعا این مرحله از بی‌حیایی و عوضی بودن تو مغزم قفل بود. اصلا باورم نمیشد. تنها چیزی که تونستم بگم این بود خدا ازتون نگذره آشغالای بی وجود. به مادرش گفتم آشغال تو مادری؟ حیوونم این کارو با بچهش نمیکنه که تو کردی. پس فطرت تو از حیوانم پستری. حیف اسم حیوان. با آرش گفتم تو چی ها؟ مگه مهسا برات چی کم گذاشته که این کارو باهاش کردی؟ اون همه عشق و عاشقی همش همین بود؟ پس فطرت عوضی. آخه با مادرش؟ تو دیگه چه حرومزاده‌ای هستی؟ تک تک این حرفا رو با گریه میگفتم. قیافه مظلوم مهسا جلوی چشمام بود. ذوق امروزش همه میومد جلوی چشمم. طاقت نیاوردم و از خونه‌شون زدم بیرون. رفتم خونه و نمیدونستم چی کار کنم. مهسا خیلی مهربون و ساده و خوشگل بود. نمیدونم این عوضی‌ها چرا این کارو کردن. نمیدونستم باید چی کار کنم. 2 3 روزی از اون ماجرا میگذشت و آرش و مادر مهسا هی مدام بهم زنگ میزدن و میومدن در خونه و میگفتن هر چی میخوای بهت میدیم، اشتباه کردیم و کلی حرفای چرت و پرت دیگه. نمیدونستم راه درست چیه. مهسا حامله بود. اونم دوقلو. میدونستم اگه چیزی بگم همه چی خراب میشه. ولی آخه چجوری میتونستم این خیانت بزرگو بهش نگم؟
یه هفته همه فکر و ذهنم شده بود این موضوع. نمیدونستم راه درست چیه. من سکوت رو انتخاب کردم. شاید چون ترسو بودم. واقعا نمیدونم، ولی نمیتونستم توی روی مهسا نگاه کنم. هر وقت میدیدمش همه اون صحنه ها میومد جلوی چشمام. ولی همش دلم برای اون دوتا بچه میسوخت. میترسیدم ماجرا رو بهش بگم و بلایی سر خودش و بچه‌هاش بیاد. نمیتونستم خیانت شوهرشو بگم یا بی‌حیایی مادرشو. فعلا تصمیم گرفتم چیزی بهش نگم، حداقل تا بعد زایمانش. نمیدونم تصمیم درستیه یا نه، انقدر عذاب وجدان دارم که اون سرش ناپیداست. رفت آمدم و کم کردم و دیدارم رو به ماهی یه بار رسوندم. نمیدونم کارم درسته یا نه، فقط اینو میدونم که نمیتونم تو چشمای معصومش نگاه کنم. دارم خفه میشم. به خودم قول دادم بعد از زایمان همه چیزو براش تعریف کنم و ازش عذرخواهی کنم. خلاصه روزها و ماه‌ها به همین منوال گذشت تا اینکه مهسا زایمان کرد. خیلی خوشحال بودم. 2 تا دختر خوشگل مثل خودش به دنیا آورده بود. خیلی خوشحال و ذوق زده بود. روزی که تو بیمارستان شوهر و مادرش رو دیدم، حالم داشت ازشون به هم می‌خورد. ولی به خاطر مهسا آبروداری کردم و چیزی به روی خودم نیاوردم. ولی از درون داشتم خفه می‌شدم و هرس می‌خوردم. دلم نمی‌خواست اون روز شیرین رو براش تلخ کنم. ماها منتظر بودم مهسا زایمان کنه تا به قولی که به خودم داده بودم عمل کنم. یه ماهی از زایمان مهسا گذشته بود و من هفته‌ای چند بار برای دیدن خودش و بچه‌های خوشگلش میرفتم. ولی هر بار که مادرش رو میدیدم یاد خیانت مادرش و شوهرش میافتادم. تا اینکه یه روز دل رو به دریا زدم و میخواستم همه چیز رو براش تعریف کنم. مثل همیشه به دیدن مهسا رفته بودم. تنها بود و درگیر کارهای خونه و بچه‌هاش بود. من هرگز دوست نداشتم آرامش مهسا رو به هم بزنم، چون مهسا رو مثل خواهر دوست داشتم. ولی به نظرم این حق رو نداشتم که جای مهسا تصمیم بگیرم. اون روز خیلی استرس داشتم و مهسا هم متوجه استرسم شده بود. بهم گفت: مهتاب امروز زیاد سر حال نیستی، چیزی شده؟ منم کم کم گفتم: راستش نمیدونم چطوری بهت بگم، چیزیه که گفتنش برام خیلی سخته، ولی دوست دارم بهت بگم. پری تو حرفم و گفت: داری منو میترسونی مهتاب، چیزی شده؟ اتفاقی افتاده؟ گفتم: نه نگران نباش، چیزی نشده. راستش مهسا جون من اومدم که تعریف کنم. یه دفعه بچه‌هاش هر دو با هم شروع به گریه کردن. مهسا بلند شد که بره بچه‌هاشو ساکت کنه، ولی هر کاری میکرد بچه‌ها ساکت نمیشدن و یه سره گریه میکردن. مهسا خیلی ترسیده بود. میگفت چرا هر دوشون با هم شروع به گریه کردن؟ نکنه جایشون درد میکنه. گفتم نگران نباش، شاید جاشونو خیس کردن. خلاصه اون روز مهسا انقدر درگیر بچه‌ها شد که نتونستم ماجرا رو براش تعریف کنم. بهم گفت: مهتاب ببخشید نتونستم به حرفات گوش بدم. منم گفتم: نه عزیزم، چیز مهمی نبود، بعداً برات تعریف میکنم. بعد اون روز اینو یه نشونه دیدم که این ماجرا برای همیشه توی سکوت بمونه. بعد اون روز مهسا با اصرار در مورد اون روز پرسید و منم گفتم وارد یه رابطه احساسی شدم و میخواستم نظرتو بپرسم. اونم کلی خوشحال شد و برام آرزوی خوشبختی کرد، ولی من دلم باز آروم نگرفت. شوهر مهسا رو تهدید کردم که اگر یه بار دیگه یه چیز کوچیک ازش ببینم هرگز دوباره نمیبخشمش. بهش گفتم من این بار تو رو به دل مهربون مهسا و آینده اون دوتا بچه بخشیدم. امیدوارم بتونی پدر خوبی برای بچه‌ها و شوهری وفادار برای مهسا باشی. شاید خیلیاتون قضاوتم کنید و بگید مهسا حق داشت بدونه و خودش برای زندگیش تصمیم بگیره، ولی من نمیخواستم زندگی چند تا خانواده رو به هم بریزم. امیدوارم تصمیم درستی گرفته باشم و از این تصمیم پشیمون نشم. دوستای عزیز، اگر از این ویدیو خوشتون اومده واقعا خوشحال میشم که لایک کنید و کانال رو سابسکرایب کنید. حمایت شما نه تنها به من انگیزه میده تا ویدیوهای بهتری براتون بسازم، بلکه به یوتیوب هم نشون میده که این محتوا ارزش دیدن داره و باعث میشه ویدیوهای من به افراد بیشتری پیشنهاد بشه. حمایت شما برام خیلی ارزشمنده.